است متو خدیجه یه عمدنی خواستن مغز برای خواستن پیتر ربی خواه اساطیر خود کنه تومن نیسته یا تومن نیسته تومن نیست رکورو اتونا متو بشی منم همه تومن بیاری بشید کار دارم برم من نگفتم میتونی با خدمت سرطان کنی باشه من خوبی گفتم باشه بیاری کار دارم بیاری کار دارم قشنگ باش حرف بزن اینجوری برام حرفی که دوش ورزیدم خیلی ورزیده نظر سنه خیلی بوده اصلا خیلی داخل شهرتی باش حرف بزنه اصلا باش که حرف بزنه اصلا وضو با خون حرف بزنه اصلا اینو فراست نباید یه حرف داشت بزنه خواستی چه نباید بزنم بار چه بزنم برم الان در موقعشی نه خلاص ایمان حسنه با سر ده چند سال بودی دلش یه چند بده به اتفاق داشته ذهنی اصلا من شوکه حتی اصلا بخوام بیشتر خیلی ناراحتم خلاص بیشتر نیمه شوکم تو نباید تو میرفت اش بزنی هم بیشتر ازش تاثیر داره اگر ببینی دو کار خطی بدن اصلا بسر آوردی این حرف همش نیزه به احترامش داشتم بونجش رو توی برد آی برد اینو تمام در هوای بخده نجیلی من ناراحتم به تی من حسه وقتی خریده به دوی شیلی کار فرانسوی بلند سر موه و به حسام گفتم ایشون نبازی تایید تومت بزنید یعنی ایزه مثلا دوی تومت یه خیلی به مزیره من همین همش یه خیلیه خب همین همش رو گفتم نباشه از تومت بزنید نبازی از آب چرینه گم با وقتی نمیبینی فراستا خیلی نصیب ناراحت و بیره اونم دلشو پر به فراستا دلشو پر وقتی که دویش بعد چند ماه نگیتی دوران کن اوسو چه اومد تو هیچی من نگو جواب صدا نرا الان با کورن خدیجه بکن دلش سرطان اصلا اگه هر چی باشه بزنم اصلا مجبور نیست توی اصلا داخل خشه هیچ چیز اصلا تو بگم فراستا یعنی چه دوباره چه؟ اون شروع نکن فراستا الان موقعش نیسته تو این دوباره در مورد حرف نزن که الان اصلا بس زن دوم چند بار دارم گفتیه و بعد قبول میکنم فراستا میخوام اتفاق بیفته میخوام دوباره زن نماز چه کنه اسکی برام اینو این دلیلی هزار دلیلی ها یعنی فکر که راضی باشه ها یه میگم خوشحال هستی یه میگم مثلا یه خنده راست همش کارتونه همه کارتونه تنی ما خوشحال بود تنی ما آروم بود تو زینت خوبه من نمیدونم وقتی زینت خوبه مصاب دارم زینت الان صبح نوبت دوباره سوسوجافی خدیجه خیلی بریم سوسوجافی بیداریم چیش پاسد خب الان اون میز شاد دوباره اتفاق خوشی سیما بس کورو سوجافی به سر قلبش ماساله سویا جده الان بردیل به مزار راست یه بار سیما حرف خوب بزن یه بار مثبت فکر کن خیلی خوان الان ما برای خدمت بگم مثلا من دست بده
باشه نه، دست میگم شاید هم برگرد. میگم ایتولی ولی بهش وقتی نگو دو ناراحتش تومه نکو تمسه. الان خلیزه ناراحت نباید حرفش خب بزنی اون ناراحتم خب بچه من هستیم ناراحت نیستم. بابا ایگو هنی زیه الان شاید زی تو حرف بزنیه نه وقت نه هست، الان وقتی. موقعشه بهترین موقع الانه. خود نظرتون الان خیلی پیمان راسته. نظر خودتون ها بدیگم ما تموم با کی بحثم، بحثه تو تموم کی خیلی بحثه تموم کی بحثه تو خود باید مثلا قشنگ زندگیت ادامه بدی سید زندگیت کنی راسته من ناراحت هستم درسته من کی آقا اصلا کی داشت بزنی خواه چی من ناراحتم ایو من ناراحت نبود من بگم واقعا ناراحتم چه کنم مثلا شاه همه بچه‌لیت مثلا همین تینو بگو مشکل پیش بیاد هی بچو نایمو به کارت کنی بنا مثل ناراحت دو بنا بیا یه بگم و هر کنون گوش بجه بنا مخوام رو که خیلی ناراحتی به این زندگیت ایما این فهمید بیا گوش بجه پشیمونی بنا باشکم شد اینجوری تو با ما هر چی گم باز دوباره فاصله هر چی هر چی باز هر چی زنه خستم خب ما وقتی گفتم باید صحبت چردی؟ من وقتی گفتم باید سیزی دیگی این ما خیلی حسنه داریم با تو من اون بنا یا اون مثلا زنده شبه پای تو مشکل و ما شاید دایت راست بگو مثلا سن بسون ما هم طلاق میسونم حضرت میخواد دنی خود و حرف راست بزنی تاسو چیزی که خدیزه تاسو چی حرف لیزنی بنام بعد این همه سخت با تو یه الان حرف بزنم با حرف بره بنام اگه تو مثلا خود بهت مخاطب بهت مخاطب به زن مخاطب اجازه میه اصلا فراست جرأت این حرف زنه نداره باز اما چند بار راز بگو من دشمن خود میدونم وقتی چند حرف بزنم جرأت داره حرف دوش بزنه چند بار باز در شد یعنی واقعا این خیلی الانم بیو من طلاق بره به زن طبق خواسته دویت و دویت اطاعت بالاخره مادر حرف دیگه حقیقت این مشکل من واقعا وقتی تو دویت یک روزم صبر میکنه مثلا شاید به تیم سالم بود شاید به تیم برگرده شاید اصلا خدا یه طوری بخواد به تیم برگرده به دویت بیاتون این حرف همه بزنه وقتی دویت خوابات حتما انجام بده وقتی دویت این همه بلانه و اسم آقای باز چه بله بسر دو طلب کار و مو ها چه بله بسر دو دیگه تو تومت تمیزی نبانه اصلا چیزی حرف راست باور بگیم همین تومت چه دیدی بچه من کشتی هم میتونه سکند تفکرت میخواست و شواهدی چی دارم یه تومن نیست فقط سردی هر بلایی دونه خواست دادن کامدی من چند روز نی به دست او اینجا تایتونه من کرده راست تومن راست ایبینی الان بینام میخواد بینام کشیدونه من نمیدید تومن دیگه عمل حقیقت دقیقه با تی خودی؟ راست همین بحثش کنی همین چی خوش نداری درون وقت همین غلطی بحث کنی چه خب بینام خوش میخواد تو وقتی میزنی راست هر کاری بکنی فراست قبولی کنم من میخوام زن بزنم بینام بدش که تمام خواهی باید بسونی خوش میخوای اینونه موز بگم بینام خوش میخوای بگی خب بچه‌م سه دنیا بخونه بینام زنده تیره که نیجی تو چه میگه آم درویه من میگه حرف نمیگه حرفی داره چه میگه حرف میزنی که بینام یه حرف میزنی اصلا راضی نیستی بینام زن بسونه چه میگه بینام آینده خازنده خواهر بود تو خوش بعدشم یه لحظه صبر کن بینام خشن میده آشکینی رو بزنی بینام خشن بیا بچه خواب بسنه بخی فردا بزن وقت خدیجه خواب تو موبیل رفت بعدش بینام خشیدونه بینام مشکلی ندارم این راسته هیچ مشکلی ندارم گفتی به صدا میبود به صدا رو برم الان کل قلب کشی موبیلی پدر من خود کشی شده خودکشی بچه کشتش خودکشی همین اصلا بسامت نمیخوام حرف تازه که از همون اول با من بد بگی از همون اولی خواستی خب میخواد باستی از بلا بعد بمونی برای
واتس بس کی هستن تو واتس بس دیوونه مامانی دیوونه وقتی سالای بدبختی همینه نه بس مدت زنده بدبختی دلتی خستی همین اینه پس نه بدبختم که گرفتار تو میبینیمش بدش میگم بای بس نکو باش بس نکو اگر سالایی بهتر بای بس نکو بای بس خدیده یه عمدن خواستن مغز برای خواستن فیتر ربی خواه الفاظ رو خود تومت نیسته تومت نیسته به حقیقته ای مگه تومت حقیقت حقیقته به نظرت که خود دیری تو چه دام که حقیقته ها؟ کی سر بسر بگرده به تجاره تو بس کردی خدا رو بس چه دام میمونه چه دام ولی هیچ کاری نشدی به خود کفه اون یا برسی نه؟ بشید فراسا بشید دیسی نستشی چیز تومتی داری دیمزش تومت نیسته یا تومت نیسته تومت نیست رکورو بتونم بتو بشی منم انا یه تومت فراسا من یوش رو خودش شکایت بکنه میگه من دیروز بره فراسا بس فراسا متقابل فکر آبرومو بود این همه بلان سلی آرام تومت میزنه باز همین بر بیمان ساره ها ده شو ما راضي میشم ببینم ده شو ما زینر راضی میشم ماما آرام تو سایکو کار دارم بتونی حرف بزنی خب آرام برای حواس تقبل دیونه برای حواس تقبل دیگو فراسا برای حواس تقبل کار دارم قضا که مازنه دوری می بره بدش کن این قضا من حق دولت میخوام خب چی خرج میگم چی میخوای مثلا چی خود داره فقط غیبت میکنه برم دو کارا برام تفاصیلی برای حرفی که نمود گوشش وقت قسم میخواد به نام ساله بدبختی گوشه ای جور از تو برام های درباره ما تحفیزه به تحفیزی گوشه خامل نزنی راسا یه درد درست حواست بود تا خانم مگه سوال مسلمه یه نه بجرش بتایی تینه و بیره خریده آم بیهای زن مردم ده تا بتا برده سی بتایی دو ماه
زمینش که بیو چی برمتیا ثابت کنی سیزو برمتیا برات و من میام با خانوادم مشکل داریم هرچی هم میخواست نکرسیم کشید نداریم ها با خانواده درو خانواده که بی بلن سر مو به فراسم خستم چه برام فراسم سرچی ای بارتی چشون ای خب خوشبانم بچشی بدید همه چیز صبح آمال صبح بندیم داره بودن به نام خود دوری هر خیلی بیشتر آدم برید شکنزه کنه قدر من داره بودم خلاص داد بزن صبح ما کردیم آزمایش بود سیزه خد جلوکه سیزه خد اون رای سیزه دیدیم تو سیزه حرف دیو میده تکرار سیزه بچه چه من میگه پنج نبسه میدیسیم اول چه تنه بگی مثلا ناراحت نیستم شاید مثلا بر اساس ضربه فراسم به گوشم خوب مشکل داشت خیلی نه زنی ثابت نیست مگه نیست این دو درم مسلمان که چه بستان نیست ما تست ما بستان نیست دوباره این بستان رو تو نیاز نده اصلا شاید این تکلیف اون مشکل پیشی ها هزار اتفاق هزار سنی یه نمی جانو بستن نه نیست مثلا یه چه حرفیه خدیجه یه چه میگه خدیجه چه میگی تو نه اون ضرب سیام هما که به اجدا بریم خب میرم زدنی من باید نبسونم چی حرف بزنیم بنام سی آینده خودم حاضر فراست سی آینده خشی اصلا فراست هم مشکل با من و خانوادم داره هم میخوام بچه هیچ به مبو میخواش الان هم یو بدم یه زنی بسید خدیجه گفت نه بک حرف اصلا گوش حرف فراستن بدیه شاید بچه بیاری دلت بخواد صداش بزنی بچه تونه صدا بزنه بلن تو سیسی گوش نیجه بیا خدیجه ها؟ بیزه گوش حرفش نیجه خدا خیلی سکی کی حرف کی بزنه ها باش گفتم ها باش گفتم با بلن حرف بزن خب من هم گفتم بنام حرف بزنم منم با خواسته سرعت بدی گوشی خواسته چه؟ بلن سیسی باش گوش نیجه خدیجه یعنی یه بار قشنگ حرف بزنه با تو ها؟ یه بار حرف گوش بجه پشیمون نی بود بینم اگر این کار خونه بود خوش دستون نی بگی کار ازم سیسی نی فرمان ها؟ سیسی فرمان پاسه گوشی دیدو خب بینم دل سکنم وقتی هر روز یه بساعت هر روز من ایتونه شکنده کنه نیترم ده یه خوب داشت بدم نیترم ده تحملش کنم بینم نیترم دویت دمنه شکنده چه اصلا ده او بلنش بزنم آمه نمه بی او بلنش بزنم آمه نمه وقتی که بقیه همین تو براس کنسه یعنی تو حادشه بینم هم سیختم هم سی طرف براسم آنه خمونه به خاطر خیلی کنی برن خود سکنم ده بینم سکنم ایخی برای؟ تحملش ایخی بری برم ایخی بری برم بری حرف بزن بری برم میگو ایخی بری برم این خواهی تونه حرف بزنی ایشونه با ما حرف نزد خدیجه تو ایخی زنه خونه به خاطر فضا خلو کنی برم چه حرفی این همه یه زاشه تو نباید بری من نگفتم که برم من نگفتم که برم نی خبره بشی ایرو بشی ایرو خب خودش ایرو تم داری خواهم به من نگفتم که گم باش تو من چه به زن بسونه نگفتم رانه به اون مرده بشی سکار بینم که خیلی من بشی که من بشی من با بینم بیایینه بگه بیاری بشی کار دارم بینم من نگفتم ایتونه با خدمت سرطان کنه باش حرف بزن من خوبی گفتم باش حرف بزن خدیجه اصلا ما کنه محمد چی محمد زنه بخواد
فقط هم تمام زدی و نام پر خیلی بگو زد باش حرف بزن من نظر خدمت کنه من روزات که دیگه زمستون یا نه من من انا بیت تو ببر خواستی بری خواب ببری باید باسی باید باسی نه نه اون صبح بگی خیلی بنا رو تازه فرستم منم کن بنا قشنگ تا به جای بینی من میخوام من یه چی تو فرستم به بس بتونه تحمل کنم بس یه چیزی هم بیام تحمل کنم بدون کام بیاد کار دارم بدون کام بدون چیزی رو این بگو تو بنا گفت قشنگ باش حرف بزن میجوری بدون یه چیزی رو این نمیجوری بدون بس حرف حسابت حرف حساب اونطوری خیلی تو همه که دیوونم که افسردم تو منم مریض چه تو خود از امروز تو ببینی هونه اصلا دیوونه از سر تا پاتی بالا بنا قشنگ با خزه حرف بزن یه بار خزه و تو گوشتی رو تو سی باش رفتاری کنی ها حسن من بگی سوزه قشنگ با دوزیدن صحبت کنی چه رفتاری من بخوام زن سیام فراست خب روز که یوم طلاقی سیدون دوباره بسیرمش اگه الان خیلی خواهی قراری رو برد چی کار میکنه؟ این حق نهایی که ما زنده رو خراب کنه برای میتونم حتی حق نیست زنده رو خراب کنه فراست من فقط به خاطر چیز خسته و نام دستی خواهدم هیچ مشکلی نه به خاطر بچن هیچ مشکلی نه به نام خشی دونه الان هم دیدیم و بچه گفتم خواست من بدم ولی به نام قبول نشد الان هم بدون که ایخوام بدم به نام عقولیت به نام من هم کاری باشم من کاری باشم نشتا برا دست و سلام نگاه خلاص هم ببند سایدش رو بیایی بنا خوش قبولی که نبینی و مرشی گفت بدون شو خواهم ببند بشی هی خبرانی خبره کورو من این صبح خبر سویجرا خبره کورو خیلی میگم سویا نیاز به تنها من هر خبر که دیگه ما با بنا من صحبت می‌کنم هر توی حرف بزنی هر کاری بکنی میخوام فراست آقا من خواهم تو طلاقش بدون ما باز نمیسونم من این حرف زیرم گم زینت راضی کن خدیجه تا زمانی که یه خواسته بود بخوای ایچی نکنی میخوام وسی رو من خیلی از اون زن نمیرد بشی سر زندگی میخواستم نه نظر بینم وقتی بینم الان داری حرف دوی گوش دی داری به حرف دوی گوشیدی من به خاطر تو فراسته بینم تو خود دونی من همه دونم هیچ مشکلی من ندارم ایتایی که باید به صدا بود ایتایی به صدا اگر دوید تو رو باید نشده بگیم یارش تو رو بس بشینه اصلا تو کافی ناشده خسته رو بیرون بر سکنم در این زندگی بینم زنده مردم چی 10 تا داره اندازه من سختی نیچشن یا بتش یا قرش یا زندانیشه سکنم در این زندگی بینا من قشنگ باش حرف بزنی بینا همه یه بینا خریده راضی و بیخد بینا گوش نیجه اون سبزی از ساتنه خریده باید بدا واسش تو دیدی بینا دیدی ما زندگی داشته بود اگه واقعا مشکل دارم فقط کسی می‌ذاره نه اگه مشکل سوالی نیست میخوام از اون مشکل چی نداره از کوری حرف بزنی آبومایی رو سوزی را بگی و معده چیه؟ چی خدم چی خواهد بگم فعلا به خیلی میدم نگو
میخوام برم شاید برم یه آزمایش رو بخوام بگیرم. میخوام مطمئنم مشکل دیگه هست. یه بار نرم سراغ بیکار. خب را آزمایش دیدید اصولی رو قشنگ راست بگو. خودم سرچ کنم ولی تو این حرف بدم بده این بحث زندگی بدم میاد. خودت بخیرم ده خودت بخیرم.